به بخش اقتصادی خوش آمدید. از این پس دانشکده زراعت و وترنری دانشگاه ایراد می تواند از امکانات اداره زراعت و مالداری این ولایت استفاده کند. این کار بر پایه تفاهم نامه ای که این دو نهاد امضا کردن انجام خواهد شد. در همین حال مسئولان در دانشگاه ایراد می گویند که این تفاهم نامه برای معیاری شدن تدریس در این دانشکده کار خواهد بود. به این گزارش توجه کنید. کار میدانی برای دانشجویان دانشکده زراعت و ترینری از این پس فراهم خواهد شد. قرار شده بر پایه تفاهم‌نامه اداره زراعت و دانشگاه هرات، دانشجویان بتوانند در کارهای پژوهشی از کشتزارها و آزمایشگاه‌های ریاست زراعت و مالداری کار گیرند. پروگرام‌های درسی دارند، شرایط کارهای عملی در خود ریاست محترم زراعت در بخش‌های بالفعل از نو برز نو آماده هست و از طریق این تفاهم‌نامه اینا میتونن بدون کدام محدودیتی در این عرصه بتونن اشتراک بکنن و در نهایت نمون مسائل تئوریکی رو به فعل در بیارن و تجربه عملی هم از این این تفاهم نامه خود پانزه زراعت و پانزه ویترنری اجازه میده تا از امکانات لابراتوری و فرمای تحقیقاتی و همچنین نتایج و امور ارقام به صورت مشخص در قسمت تحقیقات اجرای تحقیقات علمی متقابل با هم داشته باشه. این تفاهم نامه همچنین دوره استاج را برای دانشجویان فراهم خواهد کرد. دوره استاج کار عملی و کار آموزی از اونا این تفاهم نامه این امکان را برای ما میده که محصلین از امکانات که ریاست زراعت من حیث کلینیک های ویترنری و لابراتوارهای مجهزتری که دارن این دوره استاج از اونا سپری بشه. مسئولان در دانشگاه هرات میگویند که در پی گسترش روابط میان این نهاد عالی آموزشی و اداره های دولتی هستند. به گفته رئیس این دانشگاه تفاهم نامه‌ای که به امضا رسیده برای 3 سال معتبر است. خوشبختانه امکانات بالقوه خوب ما در سطح ریاست محترم زراعت ولایت هرات داریم. امکانات بسیار خوب بالقوه ما در لابراتوارهای فاکولته زراعت و فاکولته ویترنری داریم. به خاطر استفاده بهینه از همچون یک امکانات بالقوه که در این حوزه وجود داره، این تفاهم‌نامه ما میتونه قانونمندتر و بهتر و خوبتر کمک بکنه تا از امکانات همدیگر استفاده کنیم. پیش از این مسئولان در دانشگاه هرات برای رشد دانشکده زراعت و ترینری تفاهم نامه‌ای با دانشگاه‌های آمریکایی و ایندی امضا کرده بودند. آنان امیدوارند تا از این را کیفیت علمی را بالا ببرند.